امروز میخوایم راجع به نژاد پرستی و فکر صحبت بکنیم. اما قبل از اینکه وارد جزئیات به اصطلاح رابطه نژاد و نژاد پرستی با فکر بشیم، احتیاجه که به ویدیوهای قبلی اشاره بکنیم در رابطه با ماهیت فکر در انسان، که یک به اصطلاح ذهنیتی که لازمه این گفتگو هم هست به وجود بیاد. ما گفتیم که فکر در انسان موقعی که به مرحله واقعیت زایی در خودش میرسه، موقعی که در اون بازتاب‌های لازمه در سیستم عصبی انسان آگاه به خودش میشه، با تمام نیرو یک کیفیت خودحراستی و خودحفاظتی به وجود میاره، مثل هر ماده دیگه در این حیطه هستی. هر چیزی میخواد بقا داشته باشه. از اون ورم این مسئله کاملا شاید روشن شده باشه که هیچ چیزی از بین نمیره، برای که هر چیزی از شکلی به شکلی دیگه در میاد. ولی ماهیتاً حتی وقتی که یک انسان هم میمیره، تبدیل به ذرات بسیار ساده‌ای میشه، میپوسه و خاک میشه، بنیان ماده از بین نمیره، برای که تغییر شکل به وجود میاد. فکر هم همینطوره. فکر هیچ وقت از بین نمیره. فکر همیشه هست. حالا شما ممکن بگی خب فکر در کره مریخ نیست، فکر در نمیدونم در اون کرات دوردست نیست، در این ستارگان نیست. نه، همه جا هست. منتها شرایطی که بتونه این فکر رو بگیره، گیرنده‌ای که بتونه این فکر رو بگیره و در عمل، در محرکه و جواب ازش استفاده کنه، خب شاید همه جا وجود نداشته. در انسان واقعا فکر یک حالت عمل در محرکه و جواب نداره، صرفا یک انعکاسه، یک بازتابیه که واقعیت‌های خودش رو به وجود میاره و باید یک مرز، یک فاصله و یک حفاظ خودحراستی و خودحفاظتی به وجود بیاره در اون پروسه که در سیستم عصبی ما هستش. ببینید، ما نمیخوایم در اینجا چیزی رو محکوم کنیم. ما نمیخوایم مثلا بگیم که حالا این خوبه، اون بده، نمیدونم نژاد پرستی اخ و توف هستش، نمیدونم تو برای اینکه نمیدونم یک انسان خوب باشی مثلا نژاد پرست نباش، به همه نژادها احترام بذار. اینا خزعبلاته، اینا چرت پرته. چرا که ماهیت فکر در اون خودحفاظتیش مجبوره که از تصویرهای ساخته شده در اون آگاهی‌های نژادی بتونه به خودش حقانیت ببخشه، بتونه خودش رو توجیه بکنه. و اگر که این حقانیت و این توجیه نهایتاً حتی اگر به زبان هم گفته نشه، حتی اگر ظاهراً پنهان هم بشه، اگر که اونو نداشته باشه، اون موقع دیگه فکر نیست. یعنی نمیتونه یک انسان رو در واقعیت‌های خودش به وجود بیاره بگه این من هستم که فکر میکنم، من فکر میکنم پس هستم. در واقع کسی نیست که باشه، این فکره
که توهم کسی به نام بودن رو به وجود میاره. حالا موقعی که فکر نباشه، آیا وجود فیزیکی من و شما در اون جدای ناپذیری از هستی موجود، آیا اون نفی میشه؟ نه، نفی نمیشه، ولی کسی به نام من و شما دیگه وجود نداره. ببین، همین که ما در همین زندگی روزمره خودم اصلا ما کاری به این نسل کشی و نژاد پرستی و نمیدونم این نژاد نمیدونم قهوه‌ایه، اون نژاد زرده، این نژاد سیاهه، این نژاد سفیده، اینا ارزش زنده بودن ندارن، اینا نژاد نمیدونم اون نژاد برتره، این نژاد نمیدونم کمتره، اینا هیچ کدوم مهم نیست. اینا اتوماتیک به وجود میاد. اوکی؟ شما تو همین ایران، همین جایی که زندگی میکنی، حالا نمیدونم، حالا هر جا که هستی، از دهات کوره ها گرفته، دهات های نمیدونم 10-12 نفره گرفته تا شهرهای چند میلیونی، وقتی شما با یک نفر روبرو میشی، یعنی با یک هیته از تفکرات دیگه روبرو میشی، اولین چیزی که در ذهنت شکل میگیره اینه که این مال کجاست، این کجاییه. حالا شاید نپرسی نسل و عصبت کیه، ولی حداقل میگه خب این لهجهش مال کجاست، این کجاییه. ببین، چرا شما این سوال میکنی؟ چرا تو میخوای بدونی که طرف مقابلت مثلا کجاییه، مال کدوم منطقه ایرانه، مال کدوم قومه، مال کدوم نمیدونم زبانه، مال کدوم تیر و عشیره هستش، مال کدوم قبیله؟ حتی به فرض ما بریم راجع به لورا صحبت کنیم. لور از خودش سوال میکنه این مثلا لور رام هرمزیه، این لور لردگانه، این لور کوهگیلو بوراحمده، این لور خرم آبادیه، این لور کدوم منطقه اون هیته قابل فهم لرستانه؟ یا مثلا میریم مازندران، این بابلیه، بابلسریه، نمیدونم آملیه، جدا از این شهر داتا مال احمد کلاس، مال اونجا کلاس، مال اینجا کلاس، فرقی نمیکنه. شما هر جای ایران که بری، تو دادکورهاش هم که بری، این دادکوره میخواد خودش متمایز بکنه از اون دادکوره. در چی؟ در اون بنیان نژاد و تیره. چرا میخواد این کار بکنه؟ به خاطر اینکه بتونه موقعیت قدرت، زور، کنترل، مالکیت و سلطه خودش رو در اون حیطه باوری پیدا بکنه. پس نژاد و نژاد پرستی بخشی از کیفیت بنیانی فکر در قدرته و نمیتونه خارج از اون باشه. حالا چه برسه که بگی که من نمیدونم انگلیسی مال لندن هستم، این ایرانی مال فلان جای ایرانه، یا مثلا اون صهیونیست اسرائیلی بگه که من نمیدونم نژاد برتر هستم، از طرف خدا انتخاب شدم، مثلا این فلسطینیای غزه، یا اصلا فلسطینیا نژاد پایینن، اینا نژاد که اصلا ارزش زندگی کردن ندارن، حیوانن، خودشون میگن عملک ها. اصلا خود عربای اردنی خودشون برتر از عربای فلسطینی میدونن. عربای عربستان خودشون یه سر و گردن خیلی بیشتر از عربای مثلا اونا میدونن. مصری ها همینطور. ببینید، اینه که توجیه میکنه اون چیزی که ما جنایت مینامیم. فرق نمیکنه تو حالا بگی من پیروی این خطم، پیروی اون خطم، من نمیدونم ترکم،
من لرم، من بلوچم، من عربم، من مازنی هستم، من گیلک هستم، هر چی میخوای باش. تو مجبوری در این حیطه به خودشناسایی برسی تا بتونی کسی به نام خودت رو در اون واقعیتی که اون فکر در سیستم عصبی به وجود میاره بتونی شناسایی بکنی. هیچ راهی نیست، یعنی هیچ چاره‌ای هم نداری. این نیست که تو حالا آدم بدی باشی، یا آدم بدی هم نیستی، محکومیت هم نیست. تو محکوم نیستی که نژاد پرستی. تو اگر نژاد پرست نباشی اصلا نمیتونی چیزی رو بفهمی در حیطه فکر، نمیتونی بفهمی. حالا برو هر چند بگو من مخالف نژاد پرستی ام، من مخالف آپارتاید ام. همه در آپارتاید حرکت میکنن، همه، حتی در همون رابطه های ساده، نمیدونم یک قبیله که یک خانواده خودش اصیل میدونه، میگه من نمیخوام با خانواده غیر اصیل ارتباطی داشته باشم. تو همین ایران ما دیگه چقدر افراد میان مبنای انتخاب و تصمیم گیریشون رو بر این اساس میذارن که این از نژاد اصیله یا از نژاد بی پدر مادر نااصیله. این ما هستیم در اون حیطه‌ای که خودمون رو انسان میدونیم و حالا خودمون هم مملو از عشق و محبت و برابری و خواهری و عدالت هم میدونیم، ولی بنیان شکل گیری کسی به نام من و تو در همین تبعیض قائل میشه. حالا شما مثلا چه انتظاری داری از نمیدونم مثلا نژاد ترک عثمانی نسبت به مثلا نژاد مثلا فارس زبان خرم‌آباد؟ چه انتظاری داری مثلا از اون آمریکایی انگلیسی تبار که نژادش به انگلستان میخوره در مقابل خودتو که میری اونجا؟ حتی در همین آمریکا که به اصطلاح یک جامعه به اصطلاح پلورالی هست، به اصطلاح جامعه‌ای که انواع و اقسام تنوع نژادی درش وجود داره، شما نمیتونید نژاد رو با هم قاطی بکنید. چینیا یه جا هستن، کره یه جا جمع میشن، ایرانیا همه مثل مرغ یه جا جمع میشن، سیاها یه جا جمع میشن، سیاهای نیجریه یه جا جمع میشن، نمیدونم ویتنامیا یه جا جمع میشن. حتی سفیدای آیریش با سفیدای انگلیسی خودشونو فرق میذارن، یعنی خودشون فرق میذارن. ایتالیای آمریکایی با انگلیسی آمریکایی فرق میکنه. اون برای اینکه بتونه هویت زایی بکنه در اون افکاری که در سیستم عصبیش به بازتاب میرسه تا هویتی به نام اون شخص رو در واقعیت داشتن به وجود بیاره، باید به اون هویت بگه که تو در چه لایه‌های از نژاد قرار گرفتی. چون مکانیزم فکر یک مکانیزم مرز ساز، فاصله ساز و خودحراسته. هیچ کس نمیتونه از حیطه نژادی خارج بشه، هیچ کسی نمیتونه. شما ایرانش نمیدونی، میگی خواجه حافظ شیرازی، سعدی شیرازی، نمیدونم فلان کس بلخی، فلان کس نمیدونم خراسانی، سبزواری. چرا باید اینا رو بگی؟ حالا مثلا اگر نگی چی میشه؟ اگر نگی اون موقع هویت خودت در اون چی که هستی مخدوش میشه، نمیتونی خودت رو به عنوان کسی که ظاهرا دارای اون فکره بشناسی. همیشه باید یک اتصالی وجود داشته باشه به یک منبع، به یک ریشه از نژاد تا بتونی خودت رو در اون به هویت زایی برسونی. آیا این محکومیت تو هستش؟ نه.
این خصلت بیچون و چرای تو در انسان بودنی است که میگه من دارم فکر میکنم. پس همه جا وجود داره. حالا یک کسی میره جنگی را میندازه به اسم نمیدونم نژاد برتر و نژاد نمیدونم پاک و نژاد نمیدونم آریایی و نژاد نمیدونم اونو این میره او یکی نژاد محکوم میکنه، حتی توجیه میکنه کشتار و جنایت و قتل عام کردن را. و بعد ما میگیم چی؟ میگیم خب بالاخره داره توجیه میکنه دیگه، این بالاخره دیگه حالا اینطوری فکر میکنه. این تو همین ایران خودمون دیگه بابا. شما میگی تاجیکیه، میگی این افغانیه، این افغانی مثلا مال نمیدونم منطقه پشتوهاست، این افغانی مال منطقه هزارهاست، این مال نمیدونم هراته، این مال نمیدونم اونجا مزار شریفه. تو خود ایران هم همین، این آبادانیه، این نمیدونم مشهدیه، این اصفهانی، این نجف آبادیه. خیلی خنده داره ها، ولی این واقعیتی که وجود داره. تلخم نیسا، نه تلخه نه شیرین، این چیزیه که تو باید باشی، چون اگر نباشی اون موقع جات کجاست؟ جات توی تیمارستانه، زنجیرت میکنن، میگن یه آدم ابنرمال، یه آدم غیر طبیعیه، یه اصلا حتی نمیدونه خودش چی هست، نمیدونه اصلا از کجا آمده. اگر یک کسی از شما بپرسه شما کجایی هستی، آقای فلانی، خانم فلانی، شما کجایی هستی، اهل کجا هستی؟ اگر بگه من نمیدونم اهل کجا هستم، اگر بگه اصلا این سوال تو برای من مفهومی نداره، اگر بگه که اصلا من نمیتونم با این گونه سوالها، هیچ گونه با این گونه سوالهایی که مطرح میشه که من کجایی هستم هیچ گونه ارتباطی برقرار بکنم، شما میگی چی؟ میگی بالا خونش داده اجاره، بالا خونش داده اجاره. یا اینکه میگی چی؟ میگه اینقدر بدبخته، اینقدر نژادش پسته، میترسه که بگه از مال کجاست، میترسه که بگه از چه خانواده ایه. ببین، یا این گونه محکومش میکنی که میترسه که ماهیت هویتی خودش رو روشن بکنه، چون میدونه که از تو کمتره و میخواد او کمتر بودن خودش رو از لحاظ نژادی پنهان بکنه. یا که میگه بابا دیوونه است، عقل نداره، شیرین عقله، خله چله. حالا تو بیا برو یه سیستمی درست بکن که عدالت نژادی رو به وجود بیاره. اون کشور انقلاب اکتبر شوروی 100 خورده سال پیش اومد که این به قول خودش این ایدئالش بود که این مرزهای نژادی رو محو بکنه، همه رو به قول خودشون تبدیل به انسان بکنه، انسانی که بر مبنای نیازش و بر مبنای تواناییش در جامعه میخواد فعال بشه. نتیجهش چی شد؟ نتیجهش چیه؟ اون تاجیکه میره داخل مسکو، میزنه قتل عام میکنه، هیچ ترسی هم از مرگ نداره. میگه نه تو کشور دنیا آمده، میگه نه تو کشور بزرگ شده. چرا آخرش از همدیگه جدا میشن؟ چرا اون مرزاشون آخر تشکیل میشه؟ چرا تمام اون مرزایی که وجود داشته دوباره از نو برقرار میشه؟ چون مرز فکره، فاصله و خودحراستی فکره، نجات پرستی ماهیت فکر در حفاظت خودش. یکی از قوی ترین بنیانهای فکر در خود حفاظتی همین تشکیل هویته، این که من کجایی هستم، این اجداد من از کجا آمدن، ما آریایی هستیم یا ما ازبک بودیم یا ما ترکمن بودیم، ما نمیدونم
ارمنی بودیم، ما چه کسایی بودیم؟ میریم تو همین آمریکا، نمیدونم شاید ایران هم باشه، میرن پول میدن، 150 دلار 200 دلار میدن که یه سمپلی از این نمیدونم دی ان اش میفرستن که برن ببینن اجدادشون کجاییه. به قول آمریکایی سو وات، که حالا چی بشه؟ ها؟ چرا تو میری این همه پول میدی که ببینی اجدادت کیان؟ چرا رقم میری پرسجو میکنی؟ چرا رقم میری تاریخ میخونی که ببینی اجدادت کیا بودن که سالهاست به قول اون خیام با 7000 سالگان چی میگن نمیدونم هم سفرن هم خوابن، حالا هر چی که هست. چرا برات مهمه که تو مال از کجا آمدی؟ ها؟ حالا که چی بشه؟ حالا کجا میخوای بری؟ حالا چی رو میخوای به دست بگیری؟ ها؟ چون نمیتونی خارج از این هیته باشی. تو هیچ گونه آزادی عملی در خارج بودن از نژاد و نژاد پرستی نداری. تو نمیتونی از هویت زایی خارج باشی، چون موقع دیگه اصلا نمیتونی در جامعه ادامه حیات بدی، چون جامعه بر اساس افکار و فرهنگی که به وجود آورده برای بقا در اون افکار و در اون فرهنگ، نژاد و نژاد پرستی یک بنیان ضروری و حیاتی در اون واقعیته. حالا تو بیا برو کانادا، بیا برو استرالیا، بعد رفتی اونجا میخوای مثلا اونا با تو برابر باشن، مثلا میخوای اونا تو رو تحویل بگیرن، میری همین اروپا، میری هلند، میری آلمان، تو فکر میکنی مثلا الان آلمانیه مثلا میگه اوه ما حقوق بشر و برابری و خواهری و ما رنسانس طی کردیم و به تمدن رسیدیم، حالا ما این انسان رو بر اساس توانایی‌های فردیش ارزش گذاری میکنیم. نه، تو دکتر باش، تو اصلا مهندس اتمی باش، تو اصلا بیا استاد دانشگاه باش توی آلمان، تو فرانسه، تو مهد به اصطلاح دموکراسی و حقوق انسان، تو بیا به بالاترین مقام اقتصادی هم برس، در نهایت تو کی هستی؟ تو نژادت مال کجاست؟ چرا راه دور میریم؟ همین این کی بود این ملکه انگلستان؟ دایانا با اون پرنس چارلز، حالا شده پادشاه چارلز. خب زندگیش با این مردی که مثل زهرمار بود، 2 تا بچه هم داشت، ولی با تفاصیل این همه پولی هم که وجود داشت هیچ وقت یه روز زندگی خوشی نداشت. هر روز هم میگفتن این ندم نژاد اصیله فلانه، حالا خانواده سلطنتیه فلانه. و اون ملکه انگلیس شب و روز این زیر نظر داشت که ببینه یه وقتی این از اون راه اساسی نژادی منحرف نشه. این رفت با کی رفیق شد؟ با اون مصریه، چی بود اسمش؟ دودو نه اسمش چی بود؟ پدرش کی بود؟ پدر اون پسره که دوست پسر عاشق دایانا بود و دایانا عاشق شده بود. میگه نه، پدرش صاحب یکی از این بزرگترین شرکت های نمیدونم خرده فروشی در انگلستان بود. این از این شرکت های لباس فروشی و عطر فروشی و مال و این رو نداشت. آخرش چی گفتن؟ با یه عرب مصری بوده، کشتنش دیگه. میخواستن اونو بکشن دیگه، از کنترل خارج شد. خب این دایانا هم باش مرد. نه، در واقع میخواستن بچه دایانا را داخل شکمش بکشن، چون نمیخواستن که یه بچه دنیا بیاد که نژادش مال مصر، عربه. هدفشون کشتن اون بچه بود. اون تا چطوری میخواستن اون بچه رو بکشن؟ دادن همشون لطفار کرد. ببین اینقدر نژاد و نژاد پرستی قدرتمنده. نژاد پرستی اینقدر قدرتمنده که اجازه میده شما بیای دو تا بمب اتمی در زمانی که ژاپن داشت تسلیم میشد، حتی در حمله اول اتمیش هم تسلیم شده بود، میان سر ناکازاکی و هیروشیما میندازن، نمیدونم صدها هزار نفر انسان رو پودر میکنن. بعد میگن چی؟ و چطور توجیش میکنن؟ میگن برای دموکراسی بوده، برای آزادی بوده. نمیگن که بابا
اون نژاد زرد ژاپنی این انسان نیست، هیچ وقت نمیتونه برابر باشه با نژاد سفید اروپایی. چرا تو آلمان بمب اتم ننداختن؟ چرا رفتن داخل آلمان کوچه به کوچه خیابون به خیابون جنگیدن؟ میگن نه اون موقع بمب اتم داشتن. چرا تو همین برلین بمب اتم ننداختن؟ چرا رفتن کوچه به کوچه جنگیدن؟ این هم نمیدونم روسا 20 میلیون خورده کشته دادن. چون که مسئله نژادی هست. حالا از لحاظ سیاسی میگن نازی هستن، میگن فلانن، نمیدونم نژاد پرستن، ولی همه نژاد پرستن. ولی اون ژاپنیه کاملا پذیرفته شده هستش. چرا مثلا این صهیونیستای اسرائیلی میان میرقصن قبل از که حمله کنن مثلا به غزه یا هر جا، میان از لحاظ نژادی این مردم غزه رو به عنوان حیوان میدونن؟ چرا؟ به خاطری که تنها راهیه که این صهیونیسم میتونه خودش رو حقانیت ببخشه، میتونه خودش رو توجیه بکنه در بالاترین تمرکزی در هویت سازی که به ناچار در قدرت، در زور، در سلطه، مالکیت و در کنترل هر جنایتی رو توجیه میکنه. نمیگن که این جنایتی، که این اصلا جنایت نیست براشون، یک امری بسیار طبیعی، بسیار طبیعی، چون ماهیت فکر اینه. من نمیخوام بگم شما حالا برو با یه فکر جدیدی جلو بیا، برو یه تئوری جدیدی درست بکن، برو یه اندیشه جدیدی درست بکن که بتونه انسان رو از این مصیبت نژاد پرستی نجات بده. good luck. برو بکن. هر چقدر اجدادت کردن، هر چقدر تاریخ انسانیت کرد، تو هم میتونی بکنی. تو حتی نمیتونی خودت نجات بدی. تو حتی نمیتونی خود تو رو که وقتی تو آینه نگاه میکنی و میگی این من هستم، از حیطه نژاد پرستی رها و آزاد بکنی. اگر کردی جا تو تیمارستانه. اون موقع هم دیگه چیزی نمیفهمی که بگی حالا این من هستم. خلوچل میشی. پس نژاد پرستی ماهیت بنیانی فکر در بازتاب شدن خودش در سیستم عصبی انسان هست. هیچ راه گریزی ازش نیست، همین است که هست. و مهم نیست که چقدر بیای نمیدونم روزه بخونی، نمیدونم بیای حالا بگی من من معصومم، من پاکم، من مظلوم واقع شدم، نمیدونم اینا به من تجاوز کردن، اینا نمیدونم تاریخ من رو کشتن، نابود کردن. بابا اینا همیشه هست عزیز من. تو دیگه از حسین حلاج که اومد گفت ان الحق، گفت من حق هستم، میخوای دیگه از اون میخوای مثلا کاری بیشتری بکنی که رفت تیکه تیکش کردن؟ اون حسین حلاج نژاد پرست بوده. تو وقتی میگی که ان الحق، میای خودت رو در حق بودن در اون بالاترین مرحله هویت زایی قرار میدی که افراد دیگر رو ناحق جلوه بدی. به اون اندازه ناحق که حتی در اون تاریخی که راجع به حلاج میگن که دستش قطع کردن، در هر تیکه تیکه شدن بدنش میاد توجیه میکنه اون تفکری رو که این رو از دیگران متمایز میکنه. میگه دست من قطع کردن، نمیدونم این به خاطر وضو با خون بوده، اگر نمیدونم این سنگ انداخته به خاطر اون بوده. همه اندیشه های سیاسی همینه، همه جنبش های اجتماعی همینه، فرق نمیکنه. حالا تو بیا صهیونیست آدمکشی مثل اینا باش، یا بیا مثلا حماس باش، اونم موقعی که به قدرت برسه توتال کنترل میخواد، توتال سلطه میخواد، اون سلطه کامل رو میخواد، کنترل کامل رو میخواد، قدرت رو میخواد، زور رو میخواد و مالکیت رو میخواد.
همینه و فقط باید اون فرصت تبلورش به وجود بیاد. وقتی فرصت تبلورش به وجود بیاد اون موقع همینه. حالا تو بیا برو آمریکای جنوبی، برو مکزیک، برو کلمبیا، برو نمیدونم ونزوئلا، چطوری میفهمی که تو ایرانی هستی؟ و این واقعیتی که وجود داره. ببینید حتی اون نیروهای سیاسی که میان هزار به جوخهای اعدام سپرده میشن و در اون لحظه های آخری که جونشون میخواد گرفته بشه میاد میگه جانم فدای ایران، نمیدونم مرگ بر ارتجاع، مرگ بر اون، نه میبخشیم و نه فراموش میکنیم. اینا همش به همونجا برمیگرده، به همون هویتی که در اصالت نژاد و نژاد پرستی به خودش حقانیت میده. هیچ کسی حق نیست. نه چیزی به نام عدالت وجود داره، نه حقی وجود داره، نه برابری وجود داره، نه مساواتی وجود داره. هیچ کدوم از اینا وجود نداره. اینا همه تعریف های گندگویی فکر در توجیه خودشه. فکر همیشه میگه ما باید به عدالت و آزادی برسیم، به خاطری که میدونه ماهیت خودش بی عدالته، به خاطر اینکه میدونه ماهیت خودش در اسارته. اسارت بنیان فکره، بی عدالتی، نژاد پرستی بنیان فکره. همیشه باید یک هدفی در رسیدن، شدن و بودن وجود داشته باشه که توجیه کنه اون چیزی رو که هست. و این چیزی که شما هست همیشه هم خواهی بود و هیچ وقت هم ازش خارج نخواهی شد.